هر از گاهی یه خبری میاد که در یک روستایی در روسیه یک عکس مسیح رو تنه درخت دید. یک جوان پرتغالی عکس مریم مقدس رو در ماه دید. یا مثلا رو نون توست میگفتش که من شمایل ویرجین مری رو نون توست دید. خانم آخرش همون نونه رو $28,000 فروخت رو ایبی. چیه داستان اینا رو نمونه های وطنیش رو هم زیاد دیدیم دیگه، تو اخبار دیدیم، خاطره هاشو شنیدیم. این ویدیو چند تا نمونه از اینا رو جمع کرده. البته به نظرم همشون مثالای درستی نیستن، ولی ببینینشون جالبن. این که ما توی یه چیزای بی ربطی عکس یه کسایی رو میبینیم، یا بعضی وقتا شمایل بزرگان رو میبینیم، یا واقعا تصویر و چهره یه آدمی رو میبینیم. رو چیتوز میبینیم، رو پرتزل میبینیم، رو تاکو میبینیم، رو درخت میبینیم، جاهای مختلف میبینیم. این از کجا میاد؟ چه ربطی به تئوری توطئه داره؟ و همه اینا چه ربطی داره به نابرابری؟ اصلا به فقر و به نابرابری. این ویدیو درباره وصل کردن این چند تا چیز جالب به هم دیگه. خب این یک پدیده‌ایه که البته اسمم داره، پدیده دیدن الگو یا دیدن چهره یه جاهایی که الگویی یا چهره‌ای نیست. پردولیا، اسمی ناآشنا برای پدیده‌ای که اتفاقا خیلی هم آشناست و چیز تازه‌ای هم نیست. قرن 18 دیوید هیوم نوشته بود که ما آدمای طوری هستیم که تو ابرا دنبال ارتش میگردیم، تو ماه عکس آدم میبینیم. چیه داستان واقعا که مردم جاهای مختلف دنیا در زمانهای متفاوت از این چیزا میبینن و بعد بعضی وقتا خیلی هم جدی میگیرنش. یه خورده درباره این اگه فکر کنیم میبینیم که وقتی من به شما بگم آقا تو ماهه، این در واقع بیشتر از این که درباره ماه اطلاعاتی به شما بده، داره درباره من به شما اطلاعات میده دیگه. درسته؟ چون آقا تو ماهه در واقع یه اتفاقیه که تو کله بیننده داره میفته، تو ماه که نمیفته که. طبیعتا مغز ماست که داره یه چیزی بهمون نشون میده که ما واقعا داریم نمیبینیم. یه تصویریه که جاهای خالیشو خودش داره با تصاویر مناسب پر میکنه، یه چهره ای رو میسازه، صورت یه کسی رو به ما نشون میده. منتها معنیش این نیست که اگه کسی این چیزا رو میبینه لابد یه چیزیش میشه. این که میگه مغز میسازه معنیش این نیست، چون این یه کاریه که واقعا اونقدر که ممکنه فکر کنیم نادر نیست. این در اصل کاریه که ما همه انجامش میدیم، همه با یک شدت و ضعفی و با یه فاصله زمانی این کار رو انجام میدیم. بر همین توضیحات مختلفی هم براش هست. یه توضیح تکاملی مثلا براش هست که شاید به خاطر اینی که این توانایی که شما بتونی چهره دوست رو از دشمن مثلا تشخیص بدی، این یه چیزی بوده که ما برای بقا لازمش داشتیم، برای اینکه یکی نخورتمون. یا اصلا اینکه یه جایی که چهره‌ای نیست، یه چهره‌ای ببینی که ازش بترسی، یه خطای فالس پازیتیویه که فایدهش از ضررش بیشتره. بدتر از اینه که یه جایی که یکی هست و ممکنه بخورتمون، اون چهره رو تشخیص ندیم و مثلا فکر کنیم درخته. بذار درخته رو فکر کنیم کسی که میخواد بخورتمون، از دستش فرار کنیم، اشکال نداره. اینا مثلا یه سری توضیحاتشه. یا یه توضیح دیگه براش میگن و اونم اینه که دنیای آشفته‌ایه. یعنی ما صبح که پا میشیم دور و برمون رو میبینیم که همه چی رندومه، همه چی آشفته است، استرس میگیریم، دنبال یه راهی هستیم که بتونیم به خودمون اطمینان بدیم که بابا همینطوری هم رندوم نیست دنیا، میشه پیش بینی کرد، یه الگوهایی داره، یه روندایی داره. برای اینه که میریم دنبال الگو. اینطوریه که الگو میبینیم و اینطوری هم هست که چهره میبینیم. یه جاهایی که چهره‌ای نیست و یه جاهایی که الگویی نیست، چون ذهن ما همش در حال شکار الگوه، همه جا دنبال الگوه، همه جا دنبال یه نظمی، یه چیزی که بهمون بگه که ببین اینطوری شد. به خاطر اینه که یه دلیلی داره، یک نظمی هست. بعد بر اساس همین نظمه شما میتونی آینده رو پیش بینی کنی، ببینی یه ساعت بعد چی میشه، 10 روز بعد چی میشه، 10 ماه بعد چی میشه، 10 سال بعد چی میشه. یعنی ما از آشفتگی دنیا میترسیم، از بی‌نظمی دنیا میترسیم، نگرانمون میکنه، میخوایم این نگرانی رو از بین ببریم. بعد برای اینکه بتونیم یه تصویری از آینده داشته باشیم که ترسمون کم بشه، میایم از گذشته یک الگویی میسازیم، در گذشته الگویی میبینیم. برای اینه که همه جا دنبال الگو میگردیم، از جمله در طبیعت، از جمله روی درخت. و هرچی هم گرفتار میشیم، این نکته بعدیه که میخوایم بهش برسیم، هرچی گرفتارتر میشیم از این الگوها بیشتر میبینیم. یعنی چی؟ یعنی بعضی وقتا آماده تریم برای اینکه الگوها رو ببینیم و بپذیریم،
بعضی وقتا نه، خیلی آماده نیستیم. یه سری چیزا، یه سری از شرایط هستن که میتونن اثر بذارن، کاری کنن ما بیشتر یا کمتر آماده باشیم برای اینکه الگو ببینیم. مثل چی؟ مثل وقتی که احساس ناتوانی میکنیم، وقتی که احساس میکنیم کاری از دستمون بر نمیاد، کنترل کارا دست ما نیست. این موقع‌ها ذهنمون تلاش بیشتری میکنه، زور بیشتری میزنه که به این احساس ناتوانی غلبه کنه و بگه که نه اینطوری نیست، دنیا اونقدی هم که فکر میکنی بی صاحب نیست، نظمی داره. ممکنه صاحبش الان با ما نباشه، در مقابل ما باشه، ولی یه کسی هست، اصلا یه گروهی هستن که دارن میچرخوننش و این به ما یه مقدار آرامش میده. ببینید چند تا چیز مختلف داره به هم وصل میشه. اون چهره دیدن تو نون داره وصل میشه به الگو دیدن در جاهایی که الگویی نیست لزوما، و بعد داره وصل میشه به این که یه چیزای زمینه‌ای ما رو برای پذیرش اینا آماده تر میکنه. توجه منم همینجا به این قصه خیلی جلب شد. یه کتابی ما تو پادکست بی پلاس خلاصش رو کار کردیم، نردبان شکسته، Broken Ladder. این کتابه میگفت این آدمایی هستن که در نون توست صبحونه‌شون تصویر عیسی مسیح رو میبینن و اینا تبدیل میشن به تیتر روزنامه‌های زرد. اینا اگه دقت کنی میبینی معمولا آدمای مرفهی نیستن. خیلی حرف جالبی میزد و یه مقدار ادعای عجیبی هم هست. میگفت این پاردولیا این ارتباط داره به وضع مالی آدم ها. چطوری دفاع میکنه از این ایدهش؟ میگه چند سال پیش 2 تا روانشناس اومدن، جنیفر ویتستون و آدام گالینسکی. اینا اومدن همین موضوع رو بررسی کردن، ببینن بین احساس ناتوانی و پاردولیا رابطه هست یا نه. چیکار کردن؟ توی یه گروه یه کاری کردن که داوطلبا به صورت موقت احساس ناتوانی بکنن. مثلا بهشون میگفتن یه خاطره ای رو یادشون بیاد، یک زمانی در زندگیشون رو یادشون بیاد، تعریف کنن خاطره‌شو، یه اتفاقی براشون افتاده که باعث شده خیلی احساس ناتوانی کنن. وقتی که این خاطره رو بازگویی میکردن احساس ناتوانی یک مقدار میکردن. به گروه دیگه میگفتن نه، خاطره یه زمانی رو تعریف کنین که یه کاری کردین، یه تلاشی کردین، این باعث شد اتفاق خوبی بیفته، یعنی احساس توانایی و مؤثر بودن داشته باشن بعد از تعریف کردن خاطره. بعد به هر دوی این گروه‌ها یه تصویر تصادفی نشون میدادن، یه تصویر نقاط سیاه و سفید و اینا رندوم پخش شدن توی صفحه. بعد میگفتن حالا شما توی این تصویره شکل پنهانی میبینید یا نه. بعد دیدن کسایی که احساس ناتوانی کردن 3 برابر بیشتر احتمال داره که توی اون تصویره که تصویر آشفته‌ایه و تصویر بی‌نظمیه یک شکلی ببینن، یک طرحی ببینن. یعنی مغزشون، آدمایی که احساس ناتوانی کردن، یه زور اضافه‌ای میزنه که بر اون احساس ناتوانی غلبه کنه و از این تصویری که واقعا تصویر بی‌معنیه از توش یه معنی در بیاره، یه الگویی در بیاره. اینو توی تحقیقات دیگه هم روانشناسا دیدن که وقتی آدما احساس جدا موندن، احساس تک افتادن، عقب افتادن از دیگران بکنن، بیشتر احتمال داره که ذهنشون درگیر بشه در پاردولیای بیش از حد، افراطی. اشباح، ارواح، اینا در چنین شرایطی بیشتر به ذهن آدما خطور میکنن. اینکه چیزای ساده یهو نشانه‌هایی و سمبول‌های معنی داری بشن احتمالش بیشتر میشه. وقتی ذهن شروع میکنه فشار بیاره به خودش که از این دنیا، توی این دنیا یک معنی در بیاره، وقت گاهی هم داستان سرهم میکنه. اون وقتی ذهن شروع میکنه فشار آوردن به خودش که توی این دنیای بی‌معنی، از این دنیای بی‌معنی سر در بیاره، گاهی وقتا هم شروع میکنه داستان سرهم کردن. خیلی از تئوری‌های توطئه یه چیزهای از این دست هستن. بعد اگه برخورد داشته باشید با آدمی که به یه تئوری توطئه خیلی شدید باور داره و شما میخوای باهاش بحث کنی، قانعش کنی، میبینی که منطق واقعا نفوذی نداره براش. استدلال منطقی باعث نمیشه که داستان تئوری توطئه‌ای از ذهن یه آدمی بیاد بیرون. حتی خیلی وقتا آدمایی که به تئوری‌های توطئه اعتقاد دارن 2 تا تئوری توطئه متضاد رو همزمان بهشون باور دارن و اینو نمیتونن درک کنن که این 2 تا داستان با هم تناقض داره. نمیتونه 2 تاش همزمان درست باشه، ولی هر دوشو همزمان درست میدونن. به خاطر اینکه نیاز به معنا ساختن براشون خیلی عمیق تر از اینه که استدلال منطقی بتونه مثلا توجهشون رو جلب حفره ها و سوراخ ها و تناقضای داستانو بکنه. خیلی بیشتر از این حرفا به اون داستانو معنی دار کردنش احتیاج دارن. و اینجا هم آزمایش‌ها نشون داده که آدمایی که احساس ناتوانی میکنن احتمالش بیشتره که یک انواعی از تئوری توطئه رو باور کنن. اینو بعد گسترشش دادن و توی آزمایش‌های دیگه هم دیدن. توی کتاب نردبان شکسته هم توضیح میده
که هرچی رنج بیشتر، گرفتاری بیشتر، این گرایش‌های اینطوری هم بیشتر. و این با یه تصویر کلی ما همخونی داره که دیدیم هرچی کشورها مرفه‌تر باشن، گرایش‌های فراتبیعی بین مردمش کمتر میشه. رنجم که میگیم یه چیزیه که شاخصی تعریف کردن براش، شاخص رنج، مثل مرگ و میر نوزادان، مرگ‌های ناشی از سرطان، بیماری‌های عفونی، جنایت‌های خشن، بلایای طبیعی، همه این چیزا رو گذاشتن در یک عنوان به اسم شاخص رنج. ولی حالا همه اینا که ما گفتیم ربطش به نابرابری چیه؟ این بر من خیلی موضوع جالبی، موضوعی نیست که کاملا پذیرفته باشمش از نویسنده کتاب، ولی خیلی برام موضوع جالبیه و خیلی منو به فکر فرو برده. و از اون مهمترم این ربطی که به نابرابری میده، چون ما اینایی که تا حالا گفتیم نشون میده فقر و رنج و ناتوانی میتونه باعث توهم بشه. نویسنده کتاب آقای کیث پین میگه که این به نابرابری هم ربط داره. این به خود فقر و رنج فقط ربط نداره، به نابرابری هم ربط داره. نمونهش این که میبینیم در آمریکایی که کشور فقیری نیست، باور به انواع تئوری های توطئه و خرافات و اینا بازار خیلی گرمی داره. حرف ایشون اینه که فقر با نابرابری فرق داره، اما نابرابری هم خیلی جاها مثل فقر روی ذهن و روان ما اثر میذاره. نابرابری هم میتونه باعث بشه که ما عمیقاً احساس کنیم که این دنیا جای آشفته و بی‌نظمیه، مدام احساس خطر کنیم و در نتیجه شروع کنیم به یه چیزهایی بافتن و ساختن و باور کردن به یه ایده هایی که واقعا ربطی به دنیای واقعی ندارن. توجه منو همینش جلب کرد. دفعه بعدم که درباره تئوری توطئه چیزی خوندم، بدونم که یکی از چیزهایی که زمین حاصلخیزی فراهم میکنه برای تئوری توطئه گسترش نابرابریه. این برای من جالب بود. یکم هم درباره اون پدیده پردولیا فکر کردم، به این فکر کردم که رنج و فقر میتونن زیادش کنن یا شدیدش کنن که آدما بیشتر توی سنگ و خاک و نون و درخت عکس و چهره آدما رو ببینن. و بعد به این ادعای نویسنده زیاد فکر کردم که میگفت نه فقط فقر و ناتوانی، که نابرابری هم میتونه روی این اثر بذاره. برای من واقعا موضوع جالب و تازه‌ای بود. امیدوارم که برای شما هم همینطور بوده باشه.